در شهر کولاب کنون پاریس را می‌بینیم. اینجا برج 30 متری ایفل قامت افراخته و خیابانچه به گونه این شهر فرنگی در سرزمین شرقی بنیاد شده است. این گوشه بخشی از باغ مرکزی است و برای دلخوشی ساکنان است. پیدا شدن آن برخی را خوشحال کرده است و برای گروه سوال برانگیز است. شکل اصلی منظور ایفل تمام مردم مثلا در تلویزیون مثلا سیاحان از پیش می‌دانند، این نمی‌تواند که دقت کسی را جلب کنند. منتقدان گوشه پاریس به این پندارند هر یادگاری که بنیاد می شود باید به تاریخ مردم و این مکان مربوط باشد. چیزی را باید بسازیم که مربوط به فرهنگ چیزی اینها باید باشد. آنها به این اندیشند در ختلان یادگاری های زیاد موجودند که می بایست جای گوشه پاریس نسخه از آنها را می ساختند. چی لازم وقتی که ما ملت آریایی هستیم و تخت سنگین داریم، چرا ما تخت سنگین رو در اونجا سازمان نمیدیم؟ در پیش برج ایفل کولاب اطلاعیه نصب شده است و تست تماشابینان با آن نزدیک می شوند. بسیار با من معقول است. مسئولین میگویند وجودی همچنین یک گوشه برای مردم مهم است. نه اینکه تاجیکستان بلکه تمام دنیا رو میبینیم در اینجا. در گوشه پاریس ما باز نمونه از آثارخانه لوور را میبینیم. شب کولاب شام پاریس را میماند و به اقرار یکی از رهگذران هر کس از زاویه خود به آن مینگرد. بعضی مردم میخواهند که ساختنش خوب است، بعضی میگن ناخوب است. این از ذوق آنها وابسته است. باغ مرکزی شهر کولاب را سال 1938 بنیاد کردند. مساحتش 5 هکتار بوده، باری اول از تعمیری کولی می‌بیند. با گفته مسئولین زیاده از 100 جای کاری نو پیدا می شود.